اگر فریلنسر هستی یا دورکاری رو دوست داری یا علاقه داری که هم سفر کنی هم کار بکنی، کسب درآمد کنی، این ویدیو مخصوص توه، چون میخوایم راجع به ویزای دیجیتال نومد صحبت بکنیم، ویزای دورکاری اروپا که کشور اسپانیا هم توی این پروگرام هستش. تو ادامه همراه من باشید با توضیحات این ویدیو که مربوط به دیجیتال نومد هستش. دوستان سلام، خوش اومدین به یک ویدیوی دیگه. خیلیاتون درخواست داده بودین که راجع به دیجیتال نومد اطلاعات بهتون بدم. نمیخواستم این کارو بکنم چون یه جورایی دشمن تراشی بود برای من که بخوام صحبت بکنم راجع به دیجیتال نومد، چون دیدم خیلی از مؤسسات دارن روی این قضیه کار میکنن، ولی خب به هر حال نمیتونم ساکت باشم، باید راجع به موضوع صحبت بکنم و باید یه سری اطلاعاتی که دارن به نادرستی به شما میدن اینجا تو این ویدیو بهتون بگم تا خدای نکرده دچار مشکل در آینده نشید. دیجیتال نومد یک نوع ویزا هستش برای یک سری کشورهای اروپایی که الان در حال حاضر برقراره و یکی از راحت ترین و به قول معروف آسان ترین راههایی هست که میتونید وارد حوزه شنگن و مخصوصا کشور زیبای اسپانیا بشید. در کل این نوع ویزا برای افرادی هستش که دورکاری انجام میدن و فریلنسری انجام میدن و با یک شرکت قرارداد دارن. حالا تو این ویدیو میخوام بهتون بگم که کلا چه خوبیایی داره چه بدیایی داره، بعد برای ما ایرانی‌ها چه جوریه مراحلش، چه مدارکی میخواد، چه حداقلایی داره و در کل میخوام اطلاعاتی که خیلی مؤسسات یا ویدیوهای دیگه، حالا میگم ویدیوهای تبلیغاتی، در اختیارتون نمیذارن و تو این ویدیو تو چند دقیقه بهتون بگم. اولا اینکه در کل این ویزا یک نوع ویزای اقامتی هستش. یعنی چی؟ یعنی به یک کشور شما باید متصل باشید. تو کیس ما کشور اسپانیا هستش که شما در حقیقت از سفارت اسپانیا در تهران این در محله دروس این نوع ویزا رو درخواست میتونید بدید. همین که دوستانی که توریستی در خاک اسپانیا حضور دارن میتونن از همین جا این اقدام رو انجام بدن و این ویزا رو بگیرن. پس برای جفت نوع دوستان، چه توریستی چه کسایی که تو ایران هستن، قابل اجرا هستش. دارم راجع به ایرانی‌ها صحبت میکنم. نکته بعدی، چه حداقل هایی نیاز داره برای انجام دادن این ویزا؟ اولین چیزی که خیلی مهمه، شما باید یک کاری داشته باشید که تو اون کار تلتراباخو یا فریلنسر یا دورکاری انجام بدین و اون شرکت نباید اسپانیایی باشه و کارفرمای شما نباید اسپانیایی باشه. مدت زمان سابقه کارتون خیلی مهمه که حداقل باید 3 سال سابقه کاری تو اون کار داشته باشید یا مدرک تحصیلی مرتبط با اون کار داشته باشید. دقت کنید به تمام این پیش نیازهایی که بهتون دارم میگم. نکته بعدی این که تو سال 2024 سالی که گذشت، حداقل درآمد شما از طریق فریلنسری باید 2520 یورو باشه. دقت کنید 2520 یورو. زمانی که شما این مدرک رو داشته باشید همراه با عدم سوء پیشینه از کشور ایران و تمام کشورهایی که تو اونا زندگی کردید به مدت بیش از 3 ماه، میتونید این درخواست رو چه تو خاک اسپانیا چه در خاک ایران به سفارت ارائه بدید. سفارت به شما یک اقامت 1 ساله میده و بعد از اون اقامت 2 ساله و 2 ساله و حالا تعداد مختلف، یه زمانی اقامت 2 ساله میده و بعدش 3 ساله. این یه خورده بستگی به شرایط داره، ولی به هر حال به شما اقامتی میده که میتونید اونو به اقامت دائم تبدیل بکنید. تا اینجاش گل و بلبله، خیلی خوبه. اما این نکته ای هست که باید دقت بکنید. سال اول
شما باید مالیات بدید که مقدار این مالیات 15%. و سال دوم به بعد مقدار 26% مثل تمام کسایی که تو خاک اسپانیا دارن کار میکنن. این یعنی که سالانه بین 9000 یورو تا 12000 یورو شما باید مالیات به دولت اسپانیا پرداخت بکنید که در قبال اون هم کارت اقامت دارید. کارت اقامتتون هم یک کارت اقامتی هست که به راحتی به داخل حوزه شنگن میتونید سفر بکنید بدون هیچ نگرانی و تا مادامی که شما این شاخصه ها رو مثل درآمد رو مثل سابقه کاری اینا رو داشته باشید مشکلی برای اینکه تمدید بشه اقامتتون نخواهید داشت. نکات مثبت این نوع ویزا چی هستش؟ نکات مثبتش این که شما میتونید توی کشوری مثل اسپانیا همونجوری که تصویر دارید میبینید با هوای خوب، مردم خونگرم، غذای خوشمزه، کشوری که با هیچ کشور دیگه ای مشکلی نداره، همیشه در صلح هستش، با کشور خودمون رابطه خوبی داره، به راحتی میتونید خانواده‌تون رو اینجا بیارید، سفر بکنید، به ایران برید، برگردید، هیچ وقت مشکلی ندارید. سطح تحصیلات خیلی بالاه و سیستم درمانی خیلی خوبه و مشکلی ندارید. میتونید یک کشوری مثل این کشور زندگی بکنید و اگر یک زمانی دوست نداشتید کشورهای دیگه سفر بکنید و داخل اونها هم زندگی بکنید، چون ویزای شما به شما این حق رو میده که به صورت دورکاری حتی در کشورهای دیگه زندگی بکنید و کار بکنید مادامی که کارت اقامت اسپانیا رو دارید یا تارخه رزیدنسیا رو دارید. خب این نکته خیلی مثبتیه، هم لحاظ کشور هم لحاظ آب و هوایی. همین که اسپانیا علاوه بر رشد اقتصادی که بعد از کرونا داشته، همچنان قیمت مواد اولیه، مسکن و خیلی چیزها رو کنترل کرده و پایین نگه داشته و میتونه این درآمد شما بسیار درآمد مناسبی باشه برای زندگی کردن اینجا با یک کیفیت زندگی بسیار بالا. نکات منفی که این نوع ویزا داره و شاید تا حالا به گوشتون نخورده باشه، یکیش اشاره کردم پرداخت مالیات هستش که خب یه چیز روتینی هست ولی بیشتر جاها به شما نمیگه. 2 باید بیمه درمانیتون رو یک بیمه خصوصی باشه که خودتون رو دارید پرداخت میکنید، پس هزینه بیمه درمانی رو باید خودتون پرداخت بکنید. و نکته منفی دیگه این که این مدارکی که از شما میخوان نباید در حقیقت سوری باشه، نباید مدارکی باشه که شما ساخت. در رابطه با کارتون گفتم باید 3 سال سابقه کار داشته باشین، تمام مدارک باید ترجمه شده و لگالایز شده باشه که این جلوگیری میکنه از اینکه کسی از دوستانمون از ایرانیان محترم مدرک سوری ارائه بدن که اصلا کار درستی نیست به نظر من. اصلا دید شما رو و دید کشور اسپانیا رو، مسئولین رو به شما بد میکنه. و نکته بعد این که باید تحصیل مرتبط به این داشته باشه. من دوباره اینو تکرار میکنم که دچار اشتباه نشین، یا باید 3 سال سابقه کاری در اون کار داشته باشید یا تحصیل. چون دوستان دوباره تو کامنت میگن نه ما شنیدیم که نه اصلا تحصیلات مهم نیست. شما میتونید لیسانس داشته باشین، لیسانس هر رشته‌ای، ولی تو یک کار دیگه 3 سال سابقه کار داشته باشین، کارفرماتون اسپانیایی نباشه، ایرانی باشه، ترک باشه، تاجیکستانی باشه، فقط اسپانیایی نباشه و میتونید اینا رو به راحتی مدرک رو داشته باشین، ترجمه به زبان اسپانیایی لگالایز شده و به سفارت ارائه بدید. از اینجا هم میتونید اقدام کنید. به نظر من خیلی خیلی فرصت خوبیه که دوستان بتونن این نوع ویزا رو اقدام بکنن. برای اقدام کردنش هم نیازی به وکیل ندارید، خیلی خیلی راحت اقدام کردنش، در حد آپلود مدارک یا در حد تحویل دادن مدارک به سفارت یا BLS توی تهران هستش. و اینجا میخوام حتی بهتون بگم که اگر سوالی دارید یا کمکی نیاز دارین داخل همین کامنت های این ویدیو بنویسید، از من بپرسید، تا ماکسیموم کمکی که بتونم بهتون انجام میدم. بسیار فرصت خوبی هست برای دوستانی که دورکاری انجام میدن و مبلغ 2520 یورو درآمد رو دارن که بتونن این
نو ویزا رو اقدام بکنن و به شهر زیبای حالا بارسلونا یا کشور زیبای اسپانیا سفر بکنن، مهاجرت بکنن. برای نکته پایانی چیزی که فقط باید بگم اینه که تمام تایپ ویزایی که شما اقدام میکنید، چه دیجیتال نومد، چه تحصیلی، چه کاری، همه اینها شما باید یه نکته رو توجه کنید، اونم یادگیری زبان اسپانیایی هستش. درسته که شاید مثلا اون کسی که میاد برای تحصیل دکترا بگه نه من میرم داخل دانشگاه و اونجا انگلیسی صحبت میکنیم و اصلا مشکلی ندارم با اسپانیایی، اینا لازم نیست یاد بگیرم. من میگم که نه، در تمام مسیرهایی که منتهی میشه به زندگی در اسپانیا شما باید زبان اسپانیایی رو یاد بگیرید و به خاطر اینکه استفاده میشه، به خاطر اینکه دارید میاد توی کشوری که اسپانیایی زبان هستش. حالا توی یه شهرها هم که مثلا بارسلونا و کاتالان هم بلد باشید. سعی کردم تو این ویدیو تمام نکات دیجیتال نومد رو بگم. میدونم که خیلی چیزایی هست که فراموش کردم یا نکاتی هست که شما در ذهنتون دارین، لطفاً توی همین کامنت ها بنویسید، ازم سوال کنید، حتما بهتون به صورت خیلی ریز به دیتیل تر جواب خواهم داد. امیدوارم دوستانی که کار مهاجرت هم برای دوستان ایرانی انجام میدن دست من ناراحت نشن. من هدفم فقط اطلاع رسانی به ایرانیان در سراسر دنیا هستش برای اینکه بتونن بهترین تصمیم رو بگیرن و مهاجرت آگاهانه‌ای رو داشته باشن. مرسی که ویدیومو دنبال میکنید. اینجا ازتون درخواست میکنم که حمایتم کنید، این کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید یا با دوستانی که تو کار فریلنسری هستن حتما شیر بکنید. مرسی، ممنون. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.